بیست ساله با این زخم زبونا دارین کاری میکنید که رابی با ما و خانواده پدریش دشمن بشه. یه چیزی رو مطمئنم آرش، تو این دنیا هیچ کس به اندازه من به رابی اهمیت نمیده. خودش هم خیلی زود میفهمه که دل بستنش به تو اشتباه بوده. از من اگر دل بکنه معنیش این نیست که به تو دل میبنده. بی خود تألف نکن. من هنوزم دوست دارم رابی. عاشق واقعی همیشه اینقدر دنبال عشق فراریش میره تا اون از فرار کردن خسته بشه. آقا حق ندارید بدون اجازه وارد چید. الان قضیه فرق میکنه، پای رابی وسطه. رابی کجایی؟ هر حرفی داری به من بگو. نمیدونم چرا هرچی فکر میکنم نمیتونم باور کنم که به هم خوردن 2 تا عروسی توی یه شب میتونه کاملا تصادفی باشه. گم شو برو بیرون. من تا با رابی حرف بزنم هیچ جا نمیرم. مگه من تو نامه برات همه چیزو ننوشتم؟ برای چی پا شدی اومدی اینجا؟ یادت همیشه به من میگفتی بعضی وقتا آدم‌ها عاشق یه آدم اشتباه میشن. من تو زندگی تو همون آدم اشتباه. ولی تو اون آدم اشتباهی زندگی من نیستی. اگه بمیره چی؟ ببین هر اتفاقی بیفته من بهت قول میدم هیچ خطری متوجه تو نیست. ولی اگر یه وقت اومدم یه منظورت مرسد خانومه؟ اون شرعن و قانونن ازت جدا شده. یه پول توپل میگیرم بی خیالم نشی میشه. رو حرفش نمیمونه. نگران نباش. ولش کن! باز کن درو! مرسد من رد دادم. با من بازی نکن. یه چیزی بهت بگم، قول میدی که خیلی به هم نریزی؟ هیچ چیز دیگه نمیتونه بیشتر از این منو به هم برسه. رابی برگشته. فراموشی بگیرم. من در خطرم بیش، بی بال و پرم بیش جهان یعنی یک چرخش بی منی. من در خطرم بیش، بی بال و پرم بیش جهان یعنی یک چرخش بی منی. حالا ببین نام من از نامت جدا شد. بیرحم من سهم من است و گریه ها شد. این خانه بعد از تو شده دیوان خانه. در من نمرده این جنون عاشقانه. من در خطرم بیش،
میشه بی معنی. پاشو برو بیرون. تو برو. من خودم با این تمامش میکنم. لازم نیست. من تا الان تنها بودم، میتونم تنهایی از خودم مراقبت کنم. تو فقط بیا برو بیرون. از طرف من از عمو و زنم عذرخواهی کن. خودت هم لطفا منو ببخش. رابی سیاوش، برات آرزوی خوشبختی میکنم. دیگه هیچ وقت برنگرد. چی کار میخوای بکنی؟ هیچی، فقط برو بیرون. برو وای نستا، برو. آمشه برو بیرون دیگه. ببین، حواست باشه پای پلیس رو بکشی وسط، هر سه تامونو با هم میکشم پایین. تو دریای شب موهات غرقم کن، کی میتونه به جز تو برمودا باشه. نمیخوام قایق سوراخ دنیامون کنار زرق و برق کشتیا باشه. از اینم میشه دور افتاده تر باشیم، تمام عمرمون ساحل جهنم بود. زیادی بی خیال هر دومون بودی،
زیادی عاشقت بودم ولی کم بود. از عشق تو شاعر شدم، تو با خودت برو من با خودم. اندوه تو بر شانه ام، تو آتشی و من پروانه ام. از عشق تو شاعر شدم، تو با خودت برو من با خودم. اندوه تو بر شانه ام، تو آتشی و من پروانه ام. یکم طوفان بزن تو صورت خوابم، من از آرامش چشمات میترسم. نگو چیز عجیبی که نمیفهمم، همین جوریشم از حرفات میترسم. بزن پارومو بشکن توی اقیانوس، از اون زخمای کاری که تهش مرگه. منو محکوم عمق اشتباهم کن، از اون حکمای داری که تهش مرگه. از عشق تو شاعر شدم، تو با خودت برو من با خودم. اندوه تو بر شانه ام، تو آتشی و من پروانه ام. از عشق تو شاعر شدم، تو با خودت برو من با خودم. اندوه تو بر شانه ام، تو آتشی و من پروانه ام. مرسی بابا بر همه چی. زحمت کشیدی نمیشه. هممون واقعا احتیاج داشتیم. زمانی که تنها بیدار انداختن گردنم، زندگی برام تموم شد. نه که هم مردم بترسم، فقط دلم بخواست یه بار دیگه بهم زندگی بدن که بتونم همه چی رو تغییر بدم، که بعدش هر اتفاقی برام بیفته، حتی بدتری، طاقتم از دست دادم. تو هم دوباره باید رو پات بایستی، دوباره باید زندگی کنی. من الان ایستادم دیگه، دارم زندگی میکنم. تو زندگی نمی‌کنی. اصلا به این فکر کرده که زندگی رو دوباره شروع کنی. اصلا درس تو ادامه بدی، بری سر کار. اصلا اجازه بدی که وارد زندگیت بشه.
یکی بیاد تو زندگی. شما خودتون به من یاد دادین که عشق فقط یه بار تو زندگی اتفاق میفته. شما به من یاد دادین. من عشق اولم آرشه، عشق آخر. مادم بعد از فوت مادرت عاشق نشدم، ولی زندگی رو ادامه دادم. تو هم باید بتونی زندگی کنی. بهش فکر کن. فقط کافیه به خودت یه فرصت بدی. هنوز نتونستم فکر آرش رو حتی برای ثانیه‌ای از سرم بیرون کنم. هنوز نتونستم. چطوری میتونم به خودم فرصت بدم؟ چه فرصتی بدم؟ میتونی. وقتی آرش تونست تو هم میتونی. آقا همه چی رو بهم گفت. آرشی تقصیری نداشت. اون حق داره زندگی بکنه. تو هم باید این حق رو برای خودت قائل بشی. من حاضرم برای خوشحالی شما هر کاری انجام. فقط یکی این فرصت وقت لازم دارم، زمان میخوام. خیلی باید رو خودم کار کنم. تازه نمیدونم اصلا درست میشه نمیشه. با من در حال حاضر به غیر از شما از همه این مردای دنیا متنفرم. تازه به خاطر مشکلی که بر من پیش اومده اصلا شاید هیچ کسی من این راز رو به آرش نگفتم. از من توقع نداریم که اینو از همه پنهان. اگر کسی پیدا بشه که شرایط تو رو بدونه و بدونه چه اتفاقی افتاده و تو بهش راست بگی و اون با احترام قبول بکنه، بازم حرفی داری. من فکر نکنم اصلا تا آخر عمرم بتونم به هیچ مردی اعتماد کنم. هیچ مردی. اگر یکی باشه که هر دوم بهش اعتماد داشته باشیم چی؟ شما بهش چی گفتیم؟ من گفتم رستو باید خودش تصمیم بگیره. من اصلا قرار نیست تصمیم بگیرم. جوابم منفیه. بهش بگین حتما. هیچ عجله‌ای نکن. نکیسام هیچ عجله‌ای نداره. منتظر تصمیم تو. فقط خواهش میکنم یه کمی فکر کن. ببین تو فکر میکنی اگر با کسی دیگه زندگی کنی با آرش خیانت کردی؟ این اسمش خیانت نیست. تو میتونی انتخاب کنی تا آخر عمرت با آرش فکر کنی و زندگی کنی. این منطقیه؟ من نمیگم نکیسا،
ولی باید آرش رو فراموش کن. آرش تموم شد. راحت ترم بمیرم تا آرش رو فراموش کنم. بمیرم بهتر. حرفات قشنگ، درست میگی، ولی این کار از من نخواه. من بعد از آرش تنهایی رو انتخاب کردم تا آخرشم تنها. نمیتونم خودم رو دور بزنم. اونو قانع کردم که از این عشق بگذره. نمیتونم. نخواه از این. باشه. هر تصمیمی تو بگیری برای من قابل قبول. هیچ حرفی نداره. فقط من یه آرزو دارم. عروسی تو رو ببینم. این گوریه که به مادرت دادم. آرش بی‌مزه کجایی؟ نمیتونم. انتظار داشتم امروز از پسش بر بیای. هیچ وقت نمیتونم. ببین رستا جون، من کاملا به شرایط روحی تو و سختی کاری که باید انجام بدی واقفم. سرکوب کردن ترس و خاطرات تلخ یه واکنش روانی طبیعیه، ولی از یه جایی به بعد تو زندگیت اختلال ایجاد میکنه و باید جلوشو گرفت و این قضیه کاملا به خودت بستگی داره. اگه کمکم نکنی منم نمیتونم بیشتر از این کاری برات انجام بدم. همطور که قبلا هم بهت گفتم، تنها راه رها شدن از اون کابوسا، ترسا، افسردگی و همه اون فکرهای خطرناکی که به ذهنت میرسه اینه که بارها و بارها با هم اون حادثه رو مرور کنیم با جزئیات. با سرکوب کردن و فرار کردن از یادآوری فقط همه چیز ترسناکتر و سیاه‌تر میشه. تو این مدت خیلی برام اتفاقاتی افتاده که حالمو بدتر میکنه. باشه، اگه تو بخوای راجع به اونا هم صحبت میکنی. مهم اینه که راجع به هر چیزی درونت میگذره حرف بزنی با من. حالم خوش نیست. ببخشید امروز اومدم مزاحمتون شدم. کار خیلی خوبی کردی اومدی. یادم اون اوایل انگیزه خوبی واسه زندگی داشتی. میخواستی اون آدم رو پیدا کنی. حاضر بودی به خاطرش هر کاری هم بکنی. اشتباه کردم. ولی انگیزت درست بود. هدف داشتی. واسه زندگی دلیل داشتی. فقط دست رو آدم اشتباهی گذاشتی. آدم منظورت چیه نمیفهمم. بیا یه جور دیگه ای به این قضیه نگاه کنیم. اون موقع اشتباه کردی چون گذاشتی احساساتت بر منطقت غلبه کنه. ولی اگه بذاری من کمکت کنم ممکنه چیزایی یادت بیاد که تو پیدا کردن اون آدم بهت کمک کنه. واسه جلسه بعد خوب به این قضیه فکر کن. فکر میکنم. باشه بهش فکر میکنم.
بهادر سلام خسرو خان. سلام. جانم. نکیسا رو صدا کن بیاد دفتر. چشم آقا. بیا امشب اینو بپوش. باله. نمیخوای بگی قراره چی کار کنی؟ به موقعش میفهمیم. خب بعد بدونم که آمادگیشو پیدا کنم دیگه. آماده شی که لوم بدی دوباره. آماده شی دوباره تحویل پلیس بدی. ببین، من از اولم میدونستم کارتو. ولی گذشتم. من همه اینا رو گردن گرفتم که دست عادل آدماش بهت نرسه. چون زنم بودی، چون ناموسم بودی، که راحت زندگی کنی. نه از این راحتی ها. مرسده، به ارواح خاک مادرم، این دفعه دست از پا خطا کنی بهت رحم نمی کنم. میدونم اذیت شدیم. بعد امشب نه دعوا، نه خلاف، نه دروغ. همون حرفی که با هم هست. سلام رستا خانم. سلام. میدونم جسارت کردم اومدم اینجا، ولی باید باهاتون حرف بزنم.
من به بابام گفتم. جواب من بهت منفیه. یعنی اصلا تو شرایطی که من دارم کلا آمادگی هیچی رو ندارم. هیچ کس، نه فقط این که بیام مثلا تو. من اصلا فکر میکردم همیشه خیلی روابطمون مثل خواهر برادره. اصلا به چیزی فکر نمیکردم. حالا به هر حال من دارم این چیزا رو بهت میگم برای که بدونی من واقعا واسه تو آدم مناسبی نیستم. یعنی اینو نگین لطفا. من حد و مرزامو خوب میشناسم. اگرم الان اینجام فقط به خاطر عذرخواهیه. و اینکه یه چیز رو فقط به خود شما بگم. میدونم که خواستم از شما اشتباه بود. من کوچیکتر از اونیم که بخوام دوماد آقا خسرو باشم. جدا از بحث علاقم، نگران یه اتفاق دیگه هم هستم. نگران چه اتفاق؟ میدونم آقا خسرو بهتون نگفته. چی رو نگفته؟ این که میخواد خونه و گاراژ رو بفروشه و اینجا بره. راستا خانم، من تو زندگیم به غیر شما هیچ کیو ندارم. تازه داشتم به یه خانواده عادت میکردم. دلم نمیخواد خانواده‌مو از دست بدم. بابام داره به خاطر من اینجا رو میفروشه؟ خاطر من؟ به خاطر شما. به خاطر حرف و حدیثایی که از شب عروسی شروع شد. دیگه تحمل شنیدن این چیزها رو نداره. بعد از شکایت اون پسرم که دیگه همه چی بدتر شد. من هر روز با آقا خسروام. من هر روز دارم زجر کشیدناشو میبینم. تمومی نداره. اگه جرأت کردم علاقه‌مو ابراز کنم به خاطر این بود که میخواستم دهن بیچاک و بست این جماعت رو ببندم. دلم میخواست محبتایی که تو این همه سال برام کردین رو جبران کنم. شما زندگی منو نجات دادین. فکر کردم بالاخره نوبت منه دیگه. باباتونم اینو بهتون نگفت برای اینکه نمیخواست اجبارتون کنه. منم نمیخوام. بهتونم قول میدم دیگه چشتون به من نمیافته. فقط ازتون خواهش میکنم هر طور شده یه کاری کنی از این تصمیم منصرف بشه. از اینجا نرین. بعدم بی زحمت اینایی که بهتون گفتم و به آقا خسرو نگین. چون دلش نمیخواست شما بفهمید. با اجازه. آرش آرش
ازم ناراحتی؟ نه. چرا ناراحت باشم؟ پس چرا از وقتی سیاوش رفته با من حرف نمیزنی؟ همینجوری. نمیدونم. حرف نمیزنم با من؟ نگامم نمی کنی؟ به چی فکر میکنی؟ به این فکر میکنم که من و سیاوش شبیهیم به هم دیگه. یه چیزی مثل درد مشترک. ما دوتا همزمان یه کسایی رو دوست داشتیم که دوستمون نداشتن. به این فکر میکنم. من الان خیلی خوب میدونم که اون چه دردی میکشه. از دردی که من کشیدم بیشتر دردش. نمیخوام تو رو قضاوت کنم ولی حال اونو خیلی خوب میفهمم. اگه ناراحت نشی از حرفم یا بخوام راستشو بهت بگم حقیقتا عاشقته. کاش نبود. حال که هست دیگه چاره نیست. میدونی داری به خاطر من خودتو از خوشبختی محروم میکنی؟ خوشبختی من اینجاست پیش تو. خب شاید من به اندازه اون عاشقت نباشم. برای این میگم. میدونم مهم نیست. ترجیح میدم تو رابطه اون که عاشق تر من باشم. چیه بده؟ ناراحتی؟ دلم میخواد خودم بیشتر دوست داشته باشم. اشکالی داره؟ خب پس اگه به احساس من شک داری؟ نه راستش شک ندارم. فقط کافیه به احساس من شک نداشته باشی. بله. سلام آقای سپهدار. تماس گرفتم ببینم خبری نشد. من هنوز نرسیدم برم خونه ولی با آرش صحبت کردم. اون چیزی که شما انتظار داشتین نشد. ولی شما قول دادین بهم کمک کنین. نمیدونین توی خونه چه وضعیت بدی داریم. حق با شماست. ولی من تنها کاری که دستم برمی اومد این بود که سیاوشو برگردونم. ولی اونم نتونسته کاری بکنه. الانم رفته. تلفن منم جواب نمیده. حتی نمیدونم هم کجاست. الو. ببینین من اگر چیزی بیشتری بدونم شاید بهتر بتونم کمک بکنم. چی میخوایم بدونین؟ شما گفتی همه کارهای رستا تظاهر بوده. گفتی رستا با آرش دروغ گفته. بهتر نیست اصل ماجرا رو به منم بگین؟
فقط آرش حق داره بدونه، اما نه تا وقتی که کس دیگه ای توی زندگیشه. من نمیخوام زندگی پسرتون دوباره به هم بخوره. خیلی خوب. چطوره که من برم رو کراس با آرش حرف بزنم، بگم قید رابیو بزنه و برگرده پیش رستا؟ نه اینطوری فایده نداره. رستا دوباره پسش میزنه. قبلش آرش باید خیلی چیزا رو بشنوه، اونم از کسی که از همه چی خبر داره. و الا دوباره همه چی به هم میریزه. فقط امیدوارم که هنوزم بهم اعتماد داشته باشه. پس میخوای چیکار کنی؟ من تماس میگیرم. اینجا چی کار میکنی ماما؟ با کی حرف میزدی؟ اسم حریم خصوصی تا حالا به گوشتون خورده؟ گفته بودم حواسم بهت هست. نمیذارم بلاهایی که سرمون اومده تکرار بشه. کدوم بله مامان؟ داشتم با دوستم حرف میزدم. کارتون واقعا خیلی زشته. برات متاسفم. ازت توقع نداشتم بهم دروغ بگی. با آقای سپنتا چه کار داشتی؟ به موقعش توضیح میدم. حرفای بابات و رستا رو به من تحویل نده ها. وقتش همین الانه. کجا؟ دارم با حرف میزنم. قسم بخور هر حرفی زدیم از این اتاق بیرون نمیره. نمیخوام فعلا بابا و رستا چیزی بدونن، چون نمیدونم تهش چی قراره بشه. داری منو میترسونی. چی تو سرته؟ قسم بخور بگو به جون هوا به کسی چیزی نمیگی. نمیگم. جون خودت نمیگم. بشین. میخوام آرش و رستا رو دوباره به هم دیگه برسونم. چی؟ مامان آرش حق رستاست، نه هیچ کس دیگه ای. چی داری میگی تو؟ مگه نگفتی دختر خاله آرش برگشته؟ میخوای زندگی دوتا آدم رو نابود کنی که چی؟ برای رستا. قصه آرش و رستا تموم شده است. خود رستا اینطور خواسته. رستا اینطور نخواست، مجبور شد. اون هنوز هم آرش رو دوست داره. من نمیفهمم چی داری میگی. ولی هر چی داره تو سرت میگذره، هر نیتی که داری همینجا تمومش کن. فهمیدی؟ مامان این کار به نفع همه است. آرش اون دختره رو دوست نداره، باباش هم همینطور. برای همین میخواد بهم کمک کنه. نمیفهمم به من و تو چی؟ اصلا این کار گناه داره. من نمیخوام مرتکب گناه بشم. گناه چی؟ اونایی بعد احساس گناه کنن که بین این دوتا رو به هم زدن. چی میگی تو؟ مامان من مطمئنم که جدایی آرش و رستا اتفاقی نبوده، تقدیرم نبوده. یکی مخصوصا این کارو کرده.
کی مثلا؟ نمیدونم. این چیزیه که دوست دارم بفهمم. فقط خواهش میکنم بهم اعتماد کن. مامان، من قول میدم که این وسط کسی صدمه‌ای نبینه. من دارم با فکر جلو میرم. مگه خودت همیشه نمیگفتی دختر باهوشیم؟ اصلا اگر احساس کردم که کسی داره آسیب میبینه دیگه ادامه نمیدم، تمومش میکنم. قسم میخورم. اینطوری فایده نداره. باید بگی که بهم اعتماد داری. همیشه داشتم. پس دیگه نگران نباش. چند دقیقه دیگه شریکش میره. حواستون هم باشه گن نزنی، مخصوصا تو. این چیه فراد؟ من اومدم طلب عادل رو ازت بگیرم، نه کاری با تو دارم نه طلا فروشی. نکیسا پسر خیلی خوبیه. من فکر میکنم منو خیلی دوست داره. چی شد که نظرت عوض شد؟ هنوز به دیشب فکر میکنی؟ خواست بهم بفهمونه که هنوز دوستم داره. جمعه بعد عروسی رابی و آرش. احساس میکنم به هم خوردن عروسی شما و آرش و به هم خوردن عروسی من و رابی بی ارتباط نیست. منم مطمئنم یه توطئه‌ای در کاره. دارم از تو میگذرم تا نگذره آب از سر تو. میشکنم من تو خودم تا نشکنه بال و پر تو. زندگی هیچ وقت برای ما دوتا کاری نکرده. اون که واسه عشق بمیره که فدا کاری نکرده، کاری نکرده. تنهای تنم میخوان به بازم بشکن همه رو بازم میسازم، بازم میسازم. کوچه آخر بالامو بستن، من تو قفس و دورم نشستن. دل تنگ تمنه میشکنم پلا رو پشتم تا نترسم بر نگردم. هیچ جا دنبالم نگردین، من یه درد دوره گردم. یه قدم مونده به دریا، ساحل و بارونه کردم. من همین حالا میرم که تو دلت نگیره بعدم. تنهای تنم میخوان به بازم بشکن همه رو بازم میسازم، بازم میسازم. تو کوچه آخر بالامو بستن، من تو قفس و دورم نشستم. دل
تنگتم منه، تنهای تنام میخوان به بازم بشکن همه رو، بازم میسازم، بازم میسازم. تو کوچه آخر بالامو بستن، من تو قفس دورم نشستن، دلتنگتم من، دلتنگتم